بریم. توی تنهایی یک دشت بزرگ که مثل غربت شب بی انتهاست، یه درخت تن سیاه سر بلند، آخرین درخت سبز سر پاست. رو تنش زخمه ولی زخم طبع، نه یه قلب تیر خورده نه یه اسم. شاخه هاش پر از پرنده هاست، کندوی پاک دخیل و طلسم. چه پرنده ها که تو جاده کوچ مهمون سفره سبزمون شدن، چه مسافرا که زیر چتر اون به تن خستگیشون تبر زدن. تا یه روز تو اومدی بی خستگی با یه خورجین قدیمی قشنگ، با تو نه سبزه نه آینه و نه آب، یه تبر بود با تو اهرم سنگ. اون درخت سربلند پرغرور که سرش داره به خورشید میرسه، منم اون درخت تن سپرده به طبع که واسه پرنده ها دل واپسه، منم من صدای سبز خاک سربیم، صدایی که خنجرش رو به خداست، صدایی که توی بحت شب دشت نره ای نیست ولی اوج یک صداست. عالی بود. مرسی.